خب یه مقایسه هم بد نیست بکنیم بین کدک ها. البته صحبت شد توی قسمت های قبل در موردش، ولی اینجا عملا مثالش رو میبینیم. من 10 ثانیه اول این تایملاین رو برای شما خروجی گرفتم از طریق منو اکسپورت کویک تایم مووی و اینجا به جای کارنت سیتینگ من کاستوم رو انتخاب کردم. من یک بار با کودک کامپرسور، در واقع با کامپرسور HT264 خروجی گرفتم، یک بار با تیف، یک بار آن کامپرست که در واقع همون نان هست، فوتو جی پیگ، یک بار صد با کیفیت 100%، یک بار با کیفیت 50% و دی وی پال و انیمیشن. این قسمت بالای ما که اندازه قابمون و چیزهای دیگه بوده توی همه موارد ثابت بوده، فقط این کودک و در واقع کامپرسور بوده که تغییر کرده. خب نتیجه رو با هم میبینیم. این HD264 هست، دی وی پال، فوتو جی پیگ 50% کیفیت، آن کامپرست، فوتو جی پیگ 100% کیفیت، انیمیشن 100% کیفیت و تیف. خب حداقل توی تصویر ما کیفیت رو اونقدر ندیدیم که تغییر بکنه. یه نگاهی بد نیست به حجم این فایل ها بندازیم. همه این فایل ها اندازشون یکیه و زمانشون هم یکیه. همونطور که شما اینجا میدید ما یه دی وی پال داریم، انیمیشن و حالا الاخر فوتو جی پیگ 10 ثانیهش با کیفیت 50% 15.7 مگابایت شده، با کیفیت 100% در کمال تعجب 92 مگابایت شده. ممکنه شما بگید که چطور دو برابر این نیست و 6 برابر اینه؟ علتش اینه که کامپرسور جی پیگ خیلی وقتی شما کیفیت رو میارید پایین به صورت تصاعدی کیفیت رو میاره پایین، نه به صورت مثلا وقتی 50% بشه نصف حالا یا هرچی. پس تا اینجا دیدیم که کیفیت فوتو جی پیگ 50% نسبت به حجمش تقریبا قابل قبول بود. آن کامپرست 300 مگابایت شده، حجم فوق العاده بالاست، فقط 10 ثانیهش 300 مگابایت شده. کامپرسور انیمیشن 10 ثانیهش 274 مگابایت شده، همونطور که می‌بینید نزدیک هست به آن کامپرست. کامپرسور تیف 290 مگابایت شده، 291 مگابایت شده که باز هم نزدیک به آن کامپرست. دی وی پال 36 مگابایت شده، یعنی یه چیزی بین فوتو جی پیگ 100% و فوتو جی پیگ 50% و اچ 264 فقط 3.8 مگابایت شده. شاید برای شما سوال پیش بیاد که خب از بین این همه کودک ما کدوم رو انتخاب بکنیم؟ اگر کار شما کوتاهه و کیفیتش خیلی بالاست، با نگاتیو فیلم برداری شده، با HD فیلم برداری شده، ترجیحاً بهتر از کودکی مثل تیف یا انیمیشن استفاده بکنید. مثلا شما یه تعبیق 30 ثانیه‌ای دارید و توی 30 ثانیه به فرض میشه حجمتون 800 مگابایت. خب اینی که 800 مگابایت بشه اهمیت زیادی نداره، کیفیت براتون خیلی مهمه. اما شما یه فیلم مستند دارید که 100 ساعت راش داره، حجم اطلاعاتتون توی هاردتون اگر از کامپرسور انیمیشن یا آن کامپرس بخواید استفاده کنید دیوانه کننده خواهد بود. حجم شما همونطور که دیدید 1 گیگ در دقیقه از حد اقل، میتونم بگم که تقریبا ساعتی 80 گیگابایت میشه. دی وی پال ساعتی 16 گیگابایت میشه. حالا شما تفاوت رو شما میتونید خودتون حساب بکنید. توی اون شرایط و توی شرایطی که شما کار مستند دارید میکنید و در واقع با دوربین دیوی فیلم برداری کردید، بهتر از کامپرسور دیوی پال استفاده بکنید. کیفیت شما توفیق آنچنانی نخواهد داشت چه از دیوی پال استفاده بکنید چه از آن کامپرس. حالا شاید تصویری که ما اینجا میبینیم مقدار شارپتر باشه نسبت به این تصویر، اما واقعیت اینه که اگر شما از دیوی پال برای بیشتر موارد استفاده کنید، مخصوصا توی کپچر هاتون، توی خروجیتون تغییر خیلی وحشتناکی نخواهید دید.
خب امیدوارم بحث کودک رضایت شما رو جلب کرده باشه. در مورد H264 قبلا صحبت کردم، همونطور که شما اینجا ببینید کیفیت بسیار خوبی داره و حجم فوق العاده پایینی داره، حجمش 1/100 آن کامپرسته تقریبا البته، ولی برای کار تدوین نمیشه ازش استفاده کرد.